خب دوستان خوش اومدید به چنل بلو اند رد. امروز اومدیم با یکی از قسمت های سخت بازی گاد آف وار راگناروک که مبارزه با یک مارمولک بزرگ، همین که میبینید البته آفتاب پرسته بیشتر. آره بریم که ببینیم چجوری باید شکستش بدیم. سابسکرایب کنید، لایک و کامنت فراموش نشه، زنگوله هم بزنید. مرسی، خداحافظ. اینجا که دستشون پرت میکنه باید جا خالی. با استفاده از سپرتون باید اونجایی که دومش رو زمین میزنه یه خورده بیحالش میکنه که میتونید بهش حمله کنید. با استفاده از دایره اینجا فریا میاد کمک. اون تلسمایی که تو اینجا خونه فریاست، اون تلسمای خونه این معمولک تلسمش کرده. سعی کنید اینا رو جا خالی بدیم. بچه این تیرایی که از دومش میاد اینا خیلی خونو کم میکنه. خب اینجا فریا از ما میخواد که اینا رو اینجوری منفجر کنید. این کاری که بکنید میپره پایین، میتونید بهش حمله کنید. خیلی خونه. خب اینجا که سنگو میکشه تو شکمش، بعد از دهنش پرت میکنه. باید با سپر جلدشو بگیرید بچه. لیزر دومشو مراقب باشید مثل من نخوریم. خیلی معامله که سنج و چغره بد بدنیه بچه ها. کجا رفتی؟ با استفاده از سپر بیهوشش میکنیم، بعد میزنیمش اینجا. بچه ها حتما
سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید. ببینید من چه سختی هایی میکشم برای اینکه بتونم به شما آموزش بدم. ممنون میشم از لایک و سابسکرایبتون، حمایتتون. بچه اینجا باید از تبر استفاده کنید و بزنیدش به این شکل. یادتون باشه اونجا با تبر، اگه با چیز به شمشیر بزنید عمل نمیکنه. خود فریا بهتون میگه. باید حتی زبانتون خوب باشه که بچه بازم میخواد سنگ پرت کنه. سپر رو بگیرید، سنگا رو بهتون نخوره. یه بار دیگه. آها، این دفعه دیگه کارش تمام. بچه وحشی شد، مراقب باشید. وای، اینجا از قدرتیم استفاده میکنم برای اینکه هم خونم زیاد شه، همین که بچه دوباره سنگا رو خورد. سپر رو میگیری، بعضی وقتا سنگا رو با هم. آها اینجوری اینجا خورده مبارزه. خب با آرسه ادامه کار خود کریتوس براتون جمع میکنه. به قول بچه ها کار جمعه، نگران نباشید. اینجا رو یه خورده. حالا از اینجا به بعدش ادامهش رو ما باید بریم و کار رو تموم کنیم. بیاید عقب، بیاید عقب. بزنید، همینجوری بزنیدش. بچه سنگو که میخوره مراقب باشین. سپر رو بگیر. وای بچه اینجا باید، اینجا دیدین فریا که توی شکمش رو از اون تلسما میذاره، شما باید سریع اون تلسما بتره کنید تا اینجوری بیهوش بشه و اینجا آرسه رو میزنید و اتمام کار به این صورت. نگاه کنید به چه زیبایی کریتوس کارش رو تموم میکنه، حتی با کمک فریا. فریا اون دریچه رو میبنده و تمام به این زیبایی سر اون رو جدا میکنه و تمام. خب امیدوارم که لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار. لایک، سابسکرایب و کامنت فراموش نشه. بدرود تا دیدار دوباره.